السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تماشابینان عزیز و گرامی، انشاءالله که امروز با یاری پروردگار میخواهم برای شما بینندگان یک تورت به نام سپارتاک را آماده بسازم. شما بیننده برنامه ما باشید، نوارهای ما را به دوستاتان روان کنین. کسانی که تا حال آبونه نشده باشین دوستان آبونه شوین، یک دستگیری کانال ما می شود. اینا بسم الله و اول شروع میکنیم. 130 گرم مسکن دارم. 130 گرم در داخل ظرفی که دارم در داخل ظرف می اندازم. حال منتظر میشم که تا این روغنی که در داخل داختم مسکن که داختم نرم شود، آب شود. اینا دیدین که مسکن ما آب شد. بعد از اون اینجا 250 گرم شکر دارم، یعنی که یک استکان پر شکر است. 250 گرم می شود. این را می اندازم در داخل ظرفمون. این را می کوبیم که باز شکرمون آب شود. باز 130 گرم عسل دارم. اگر شما با قاشق میگیرین 3 قاشق پر بگیرین خودش می شود تقریبا 130 گرم. 130 گرم عسل است. این را چیکار میکنیم؟ در داخل همین ظرف می اندازیم. اینه دوستان دیدین که من عسل را انداختم. نوبت به کاکائو رسید است. اینجا 60 گرم کاکائو است. اگر شما با قاشق میگرفتین از همین قاشق 4 تا پر بگیرین 60 گرم کاکائو می باشد. اینجا بعد از کاکائو که انداختیم 3 دانه تخم داریم. این تخم ما حاضر آمیخته میکنیم. میخیل این 3 دانه تخمی که داشتیم گفتیم میره آمیخته کردیم. این حاضر اینجا 20 میلی لیتر شیر داریم. 2 قاشق کلان شیر است. اینم در داخل میریزیم. دوستان اینم کم تو یک میکوبیم. تخمونه در داخل این میریزیم. فقط تیز میکوبیم. میره زیاد گرمی بد نباشد. حرارت زیر مثلا فیلترتون زیاد بلندی بد نباشد که تخم نپزد باز. یا که شما میتونین اول روغن یک ذره آب کنین، بعد از اون مثلا شکر باندازین، کاکائو باندازین، دیگه تخم هم با 2 قاشق شیر آمیخته کنین باندازین، بعد بکوبینش. کوفتین که شکر و عسلتون که آب کشید، بعد مثلا سودا را پرتوین. اگر مثل که حالی من کردم خیلی کردین، کوشش اینه که زیر آتش مثلا بلندی بد نباشد که تخمتون با نپزد. این همی خیل به همین ترتیب قطعی کوفتیم. شکر مکرش آب شدگی است. از نوبت به سودا می رسد. سودا داریم 1.5 قاشق چای خورده است یا که 10 گرم. این همینطور زود میکوبیم تا که پدیان داد خفکی کرد. بعد چیکار میکنیم؟ آرد اضافه میکنیم. به همین ترتیب این میکوبیم. من اینجا 440 گرم آرد دارم. 100 گرم میگه جداگانه گرفتگی هستم.
یک قاشق چهار از داخلی کلم داری آردمان اضافه میکنیم، چون که آرده من در داخل ای آیسته آیسته میریزم. وقتی که پدیامش بلند شد به همین ترتیب بیرا میکوبیم. ببینیم که پدیام داده است. این یک ذره نمیفهم در تلفن نمایان هست نیست، چون که خودش شکلات است، سیاه هست. این را میگیریم از بالای پیلتمون، پیلتمون خاموش میکنیم. از آرد که داریم از این آرد مثلا یک قسمش میریزیم، بازم میکوبیم. همیشه ببیزین آرد تماشاگران عزیز خوب است. آرد همیشه ببیزین، اصلا اله کنین آرد. اینا به همین ترتیب 440 گرم آرد که داشتیم یک قاشق چهار از داخل اضافه کردیم، همشه میریزیم. اینا ببینید که 440 گرم انداختیم در داخل ظرف. اینا میختش کردیم به این شکل. فقط میگذاریم که کم سرد شود. بعد از او باز این آرد چی با این آرد میخیلیمش، مقصد خمیره. اینا ببینید که خمیر کردگی ما کمتر سرد شده است، قدر خنک هم نیست، کمتر. حالا چیکار میکنیم؟ 100 گرم آرد که دیگه داشتیم ایرا در بالای همین یک تخته بگیرین، یا که این ترتیب قطعی ریختیم آرد خمیر ماند. بسم الله. نه همین خیلی در بالای این تخته میریزیمش. بینندگان گرامی، اینا به همین ترتیب ایرا که ریختیم، هنوز هم گرم است. میخیلیمش که تا که در دستمان نچسبد خمیر. 100 گرم اضافه که داشتیم، این همین ترتیب قطعی همه آرده باید که در خودش بگیره. این خمیر ما به همین ترتیب آماده شد. این را ما حاضر میگیریم میبریم. اگر شما میخواین که یک تورتی کلانش هم کنین میشه، اما من امروز نیت دارم که دو تا تورت کنم. دو تا تورتی 25 سانتی متره. حاضر من میبرم، شما باز میبینیم. اینا به همین ترتیب درست کردیم. هر یک کدام میره باید ما 8 تایی کنیم. مثلا 8 زغالچه میگیریم، 16 تا میشه، دو تا تورت. این را مثلا از وسط دونست کردیم، بازی تمامه. اینا باز دونست دیگه ایتو میکنیم. باز هر کدام ایره اینا دیدین که یکش 8 تا شد، ایش هم باید 8 تا شود. اینا ببینن که 16 دانه شد. اینا رو میگیریم در این بشقاب کلانتر، در خلدینک در یخچال میگذاریم مدت نیم ساعت. یک کم ترک خودشان خنک شوند، اینها سختتر میشود. باز برای تنک کردن مثال قوت تورت آسان میشود. بعد از نیم ساعت بعد اینها را ما چیکار میکنیم؟ تنک میکنیم. تماشاگران گرامی، بعد از نیم ساعت
ما خمیرمون از خلدن که از یخچال برآوردیم. اینو با همین قالب اندازه میگیریم. 25 سانتی متر است قالب ما. 16 دانه زمین شده است. نتونو کردن ایرا ببینین شما. یک کم آرد در زیر میشپیم. مال با دست کمتر تنکش کنیم. اینه ارزو بسم الله. این خیلی تنک کردیم یک دفعه رفت بازی طرف میگردم. نه بازی طرف فقط کم اکک آرد شپیدیم تست نمیشه. اینا دوستان این قالبی که 25 سانتی متر است. دیدین که خمیر ما کلان است از این را اول میپزیم بعد از اون میبریم اندازه‌اش. اینا یک لیستی کلان تری داریم. اینا به همین ترتیب در حرارت 250 درجه دم بلندش میمونیم. این خمیر تیز تیار میشه. شاید که اول یک دقیقه تا 2 دقیقه همین خیلی باشه. باز برای شما میگم که چند دقیقه است تخمینا. اینا همشه همین خیلی آهسته آهسته تنک میکنیم. دوستان عزیز از مدت 4 دقیقه زیادتر شد. وابسته به دخوفه شما هم دارد. اینو میگیریم به همین ترتیب. در این حالت گرمیش ما یک شپتل میگیریم. اینا یک شپتل داریم. همین شپتل قطعی از تگ همین خمیر داخل اینا که گرفتیم در حال قالب منو میمونیم در بلوش میبریم. اینا این خمیر ماست. به همین ترتیب قطعی همش پخته میکنیم. تماشاگران گرامی اینا ما تورت اسپارتاک مون خمیرش پختیم. اینا به همین شکل اینا حاضر انشاءالله که کرمی را آماده میکنیم. کرم زورنای تیار میکنیم. ببینین بینندگان گرامی چطور که گفتیم ولی نوبت به کرم زورنای رسیده است. من اینجا 500 میلی لیتر شیر دارم. ایرا میریزم در ظرف کلانتر. بعد از این ریختن باز چیکار میکنیم؟ شکر داریم 300 گرم. شکر هم میریزیم در داخلش. بعد از شکر که ریختن ایرا کم کم میکوبیم که شکرمون آب شود. اینجا دوستا اینا 2 دانه تخم است. این تخم میگیریم آمیخته میکنیم میزنیم نمیتاو 100 گرم 100 میلی لیتر شیرگه در اینجا دارم. جمع 600 میلی لیتر لازم است. من 500 اینجا انداختم. 100 چه گرفتم که با تخم آمیخته کنم. اینا ببینین اینا می شکل خطی باز هم اینا میزنیم. خیلی انا 60 گرم آرد داریم. 3 قاشق آرد است. 60 گرم آرد هم چیکار میکنیم؟ در گلوی همین میریزیم در گلوی تخمون. اینا ترتیب قطعی ایران میکوبیم که همش آمیخته شود
تا آمیخته شدن ایره ما میزنیم. بعد شیرمون که جوش آمد ایره باز در بالای همین شیر میریزیم، باز میکوبیم. اینا دوستو شیری ما جوش خورده است، ایره میریزیم میکویمش تیز تیز. من در ویدیوهای گذشته هم تیار کردگی بودم این رقم کریم، اما او کریم که بود با نشایسته بود. این فقط آرد داره، مثل همه فقط آرد داره. تو یک دو بار جوش خوردن شه نمیخیل نه خلاص. دیدن که جوش آمد، کریم ها آماده شده است. کریم ها میمونیم که سرد شود. بینندگان گرامی، اینجا ما 350 گرم مسکن داریم، چون که کریم زورنوی من سرد شده است. این جداگانه کریم زورنوی من هست، این سرد شده است. باز ما چیکار میکنیم؟ اول مسکه را خوب میزنیم. مسکه من باید که مثلا از یخچال گرفتگی باشد، یخ نباشه، مسکه من نرم باشد، ملایم باشد. در هوای خانه مثلا اگر شما قبل از اینکه تورت میپزین حداقل یک 4-5 ساعت قبل باید که از خلدینگ بگیرین مسکتانه که نرم باشد. اینا ببینین ما فقط اینجا مسکه خالی را زدیم. اینا حاضر ما چیکار میکنیم؟ یک 2 قاشقچه وانیلین میاندازیم در داخلش. اینا 2 قاشقچه وانیلین بود، اینم یک میکوبیم. بعد از او که انداختیم وانیلینا، باز از همه چی میاندازیم کریمی که تیار کردیم پیشتر. ببینین زورنایی که تیار کرده بودیم سرد است. این از همه اول نصفش میاندازیم. این خوب با میکسر باز با میکسر میزنیم. اینا به همین ترتیب همشه انداختیم میزنیم باز کریم. اینا دوستان کریم آماده شده است. در زیر تورت ما یک کردان میمونیم. اینا یک کاج که گرفتیم قوطی تورت موندیم. چیکار میکنیم؟ اینم یک که از همه میپرتیمش قوط به قوطی را میخیل. ما چیکار میکنیم؟ از همه کریم میشکیم قوط به قوط. اینا به این ترتیب. شما اگر مثلا میخواین باز بسیارتر هم میپرتوین یا که نخواستینم کم کک بشکنش خلاص. اینا خلاص باز دومش. اینا به همین ترتیب همه میره. ما چیکار میکنیم؟ کریم میکنیم. تماشابینان گرامی، ما این تورتمون خلاص کردیم، قوت به قوت کریم شمولیدیم. بازی در اینجا اضافه ای که مثلا خمیر را که پخته بودیم اضافه همون را چیکار میکنیم؟ میده میکنیم. اینا ما را میده کردیم برای برهای تورت. اینجا من 400 گرم شکلات گرفتم تا آبی گرم گذاشتم، چون که من تورت سپارتاک در بالای تورتا شکلات میریزم، برهاش از این کروشکم شکم. 1-2 دقیقه صبر میکنیم که همین شکلاتی ما آب شود. باز باقی ماندهش میبینین. این شکلاتی ما آب شد. فقط یک 20 گرم مسکه میاندازیم در داخلش، چون که مثلا هم شکل خوب میتیه، هم دیگه کمتر ملایم تر میشود.
این بینندگان گرامی شکلاتی ما آماده ریختن است. ما شکلات رو ریختیم. به همین ترتیبی را خلق میکنیم در بالاش، چون که تورتی سپرتک و شکلات میشود. این تماشابینان عزیز، تورتای ما خلاص شد. این تورت سپرتک از اولی ویدیو تا آخرش تماشا کردین. رحمت برای تماشا کردنتون. همون خیلی که بود همون خیلی برای شما تماشابینان نشان دادیم. این انشالله که بسم الله میکنیم از همین تورتمان میبریم کوکی چه خیلی است. قبطایش ببینیم. این بسم الله. شما بیننده برنامه ما باشید، نوارهای ما را با دوستاتون روان کنید تا که دیگه دوستای شما هم از این نوارها ببینند. این قبل هاش ببینید دوستان. اینه. الله یار و مددگاری همه ما و شما باشد تا نوارهای بعدی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. آبونه شدن فراموش نکنید.